بدون شک فرهنگ در همه ابعادی که داره یک ضرورتی است در واقعیتی که برای انسانها به وجود میاره. فرهنگ واقعیتی رو به وجود میاره که ما در اون شکل میگیریم. منظور از شکل گرفتن نه یک شکل گرفتن حیاتی، بلکه یک شکل گرفتن اعتقادی، باوری، شخصیتی و به اصطلاح کسی بودن هستش. اون منی که در کسی، در وجود حیاتی شخصی به نام من به وجود میاد، این بدون شک نمیتونه از واقعیت زایی که فرهنگ به وجود میاره جدا باشه. یعنی رابطش نه تنها تنگاتنگه، بلکه بخشی از اون فرهنگه. اما در آن واحد این حقیقت رو نمیشه انکار کرد که همون فرهنگ در تمامی اون ضرورت لازمه در بقای کسی بودن در چارچوب اون جامعه، در آن واحد چیزی است که همه تبلورات زنده و حیاتی رو در اون چیزی که در حیات هستی وجود داره، همه اون اتفاقات رو میخواد در خودش به معنی زایی در بیاره. و چون که میخواد هر اتفاق زنده ای رو به شکلی معنی بده که به خود اون فرهنگ تداوم بده، در نتیجه همواره باید در تایید و محکومیت و قضاوت بر همه اتفاقات زنده و حیاتی نقش داشته باشه. یعنی فرهنگ میشه قاضی القضات، به خاطر که فرهنگ همواره در حال ارزش زایی هستش که بتونه خودش رو تجربه بکنه. فرهنگ در نهایت کلیتی از اعتقادات و باورهاست که واقعیت اجتماعی کسی به نام من و تو رو به وجود میاره. اما در آن واحد هیچ گونه ارتباطی با زنده بودن و عینیت حیات نداره. هر چند که میخواد خودش رو نشون بده که نقش اساسی در زنده بودن و حیات بخشیدن داره، اما به هیچ وجه نداره. بلکه فرهنگ از زنده بودن و حیات استفاده میکنه در معنیزایی خودش و تسخیر، به اصطلاح تسخیر خودش در غلبه کردن بر همون زنده بودن. پس فرهنگ لزوماً به مانند حیات زنده نیست، بلکه فرهنگ یک تظاهری به زنده بودن هستش. ما اینجا نمیخوایم فرهنگ رو محکوم کنیم یا تایید بکنیم. فرهنگ نفسش در تایید و محکومیت اتفاقات زنده و حیاتی هستش. چرا باید این کار بکنه؟ به خاطر اینکه به خودش بقبولونه که زنده هستش ولی زنده نیست، یک تظاهری به زنده بودن. به خاطر همینه که مهم نیست که ما چقدر سعی میکنیم در اون ظواهر فرهنگی خودمون رو زنده نشون بدیم، از لباس و موسیقی و هنر و نمیدونم زبان و هر چیزی دیگه‌ای که اون کلیت فرهنگ رو میسازه، اون آداب و رسوم، اون تمثیل و مثالها، اینا هیچ کدومشون نمیتونن در نهایت اون زنده بودن من و تو رو لمس بکنن، به خاطر که خودشون نیستن. پس فرهنگ در این پروسه معنیزایی، در این پروسه به اصطلاح تسخیر زنده بودن، در واقع خودش یک نوع عامل مرگی است در همه اون چیزی که در زنده بودن متبلور میشه. به خاطر اینه که در نهایت یک سنگینی احساس میشه، یک خفگی احساس میشه.
یک به اصطلاح عدم آزادی احساس میشه، یک اسارتی در همون فرهنگ احساس میشه. مهم نیست که فرهنگ چقدر بخواد آزادی ببخشه، مهم نیست که شما از چه فرهنگی به چه فرهنگی دیگه بخوای نقل مکان بکنید. ذات و خصلت وجودی فرهنگ عملا مرگ زنده بودن هستش، ولی این مرگ یک واقعیت لازمه در کسی به نام من بودن هست، چون من در کسی بودن، در اون خودشناسایی، در اون خودآگاهی، در همین مردگی فرهنگ به وجود میاد و این تنها واقعیتیه که فرهنگ میتونه به وجود بیاره و ما به خاطر اینکه میخوایم کسی باشیم هیچ چاره‌ای نداریم جز اینکه در این واقعیت چیزی رو به نام زندگی کردن همواره تجربه بکنیم.